ملاحظه میفرمایید این ویدیو کریسمسیه. ما الان اومدیم امروز چندمه 24 دسامبر، امشب کریسمس ایوه، در واقع شب کریسمسه. ما الان اومدیم با سانتا عکس بگیریم. این شکلیه که بوک کردیم از قبل، ساعت 10:30 بوک کردیم. البته الان 10:33 است، یه ذره گذشته. ولی خدا رو شکر شلوغ نیست. خلاصه که تو این ولاگ با من همراه باشید. قرار شب بریم غذای خوشمزه کریسمسی بخوریم، بعد بریم مهمونی سیکرت سانتا داشته باشیم، کلی چیزای کریسمسی. خب دوستان عزیز و دلبندم، همونطور که ملاحظه می‌فرمایید ما اومدیم خونه، کریسمس ایو هست. ما الان داریم میز شامو میچینیم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید این دوتا دوست عزیز که خیلی شیک و جذابن، همین الان یاد گرفتم که اینا رو چجوری درست میکنم. بعد دارم درستشون میکنم، گفتم که بیام یکیشو هم آموزش بدم خدمت شما دوستان عزیز. بچه‌های این آقا اومدن تو کار من دخالت میکنن. بعد به من میگه آموزش چی رو میخوایی بذاری؟ همین یه دونه این زندگی باید بدی، حلقه رو بذاری. درست، اصول زندگی. این خیلی میخواد بهتون یاد بده. درست، من اینو بهتون یاد میدم، انشالله که این به دردتون بخوره، با این درآمدزایی کنید به دردتون بخوره. ولی اینا آموزش چگونگی اصلا همین مرحله اولش اشتباهه. بسته الان من درستش میکنم. اجازه بفرما. ببین اینو برای اینکه مثلث میخوایم بشه، از اول یه مثلث میکنی، اینجوری میکنی. آها یه دونه هم قوقولی میزنی. نه خودش نه این نیست. آقا یه ذره اگر یه ذره شما گوشتون اندازه مگس باشه چون هست، میفهمید که چیکار کنید. من گوشم زیاده، از گوش زیاد رنج میبرم. گوش زیاد رنج میبرم، اینجوری به این سیستم دست پیدا تقریبا موفق شده. ولی نه نگاه کن، اینا 4 تا بیلبیلی دارن. حالا 3 تا یا 4 تا، حالا بس دیگه. نه خب این الان این نیست. 4 تا بیلبیلی چی؟ تو باید دقیقا این در بیاری. نه خیلی 4 تا. 3 بیلبیله. 4 تا سینا. این 4 تا. 4 تا. این دقیقاً 4 تاست. و این روشی که رفتی خب روش اشتباهی، واسه همین نتیجه اشتباه. 3 بده 3 تلاشتو بکن. همین کارو یه بار دیگه تکرار می‌کنیم. من چیکار کردم؟ چرا خودم یادم نمیاد. نمیدونم چیکار کردی. نتیجه بعد یک همچین چیزی بشه. آیه مهندس. بیا 1 و 2 و 3 و 4. 4 خب حالا بذار من درستشو به شما یاد بدم، به گلای عزیز توی خونم یاد بدم. چیزو ترجمه مهم دلتونه. برای آموزش این دستمال سفره شیک و زیبا، ابتدا شما به یک دستمال سفره احتیاج دارید. واو خیلی تاثیرگذار بود. اولین تا این شکلیه، یه دونه تا از وسط میزنی اینجوری. خب بعد یه تای دیگه هم از وسط میزنی اینجوری، بعد دیگه اینجوریش میکنی و میندازی. نه جدی، یه دونه اینه، بعد یه دونه اینه. خب بعد استرس گرفتم، بذار من درستش رو به شما یاد بدم. وایسید قاطیشو. سلام علیکم. از خواهر عزیزم خواهش میکنم که بیاد ما رو نجات بده. نه تا اینجاش اینجوری بود. من دقیقه $2 بگیرم. بله میدیم دقیقه $2 میگیرم. بله اینجوری. بپر میری تو میشه 3 پر. اینم 4. احسنت. حلقه میذاری، حلقه رو میذاری سرش، یه ترکیبی از درخت کریسمس و برج آزادی. احساس میکنم درگیری، خیلی درگیری. ببینم اینجوری میذاری اینجا. میذاری اینجا. بعد اینجوری میکنی. اجازه بده. آفرین. خیلی عالی. دقیقاً درست. سرت. چشم. سلام.
ببینید سمانه خانم چک کرده، همه رو دیوونه کرده. وای من دیگه طاقت ندارم واقعا. یا ابوالفضل لاش سیر و اینا هم هست یالمه. آه مادر جان. بریم کی اول میره؟ خداییش کی اول میره؟ قیافه که من اول. من از وسطش میخوام. منو بردارم دیگه طاقت ندارم. outside fluffy inside. یه ارگزم غذایی ببرم. ارگزم غذایی برم. یوفوریا. ای بایدی اولش تو. سلام چطورین؟ حالتون چطوره بچه‌ها؟ امروز 27 دسامبره و ما داریم میریم مهمونی کریسمسی که بچه‌ها گرفتن. داریم میریم خونه دوستامون با اینا. آره دیگه لباس قرمز کریسمسی پوشیدیم، همونطور که ملاحظه می‌فرمایید سر تا پا قرمز. و اینا چی هن؟ اینا کادوهای سیکرت سانتا هن که قراره بریم اونجا سیکرت سانتا بازی کنیم. حالا در ادامه بهتون نشون میدم، با من همراه باشید. خب بچه داریم میریم که بریم برای شروع سیکرت سانتا و من الان یه شماره برمیدم از اینجا. سپاسگزارم. باید از سیکرت سانتا رو توضیح بدم. ببین سیکرت سانتا این شکلیه که مثلا به تعداد همه کسایی که کادو خریدن خب شماره گذاشته میشه. مثلا 20 نفریم، 20 تا کادو خریدیم. خب بعد 20 تا شماره رو اینجوری میندازیم توی کاسه و هر کی رندوم یه شماره برمیداره. مثلا شماره 1 2 3 4 5 6 اینا. بعد 20 تا کادو هم که اونجا ردیف هستن. بعد شروع می‌کنیم میخونیم. مثلا شماره 1 میره 20 تا آپشن داره اونجا. 20 تا کادو هست به انتخاب خودش، هر کدوم که دوست داشته باشه یک کادو برمی‌داره. شماره رو برداشتم. دوست بگم شماره من چنده؟ شماره من 15. شانس من رو نگاه کن تو رو قرآن. نمیدونم حالا چند نفریم، الان نگاه کنم ببینم چند نفریم. ولی بریم که سیکرت سانتا رو انجام بدیم و ببینیم که کادو چی گیرمون میاد. یک دونه کادو برمیدارید، باز میکنید، به همه نشون میدید، میرید میشینید و نفر بعدی همین کار میکنید. از شماره 2 میتونه کادوی نفر قبلی رو بدزده و نفر قبلی باید کادوشو بده. حالا اینجوریه که مثلا شماره 1 کادوشو برمیداره، شماره 6 میتونه کادوی شماره 1 رو بدزده، شماره 22 میتونه کادوی هر کسی که دلش بخواد بدزده و این مثلا هر کادو 3 بار میتونه دزدیده بشه و دیگر هیچ بیشتر نمیتونه. اونی که کادوش از دست میده چی میشه؟ نه کادوی اون کسی که ازش داره میدزده رو میگیره. بی کادو نمیمونه. بعد گریه کنه. ادرام من مال دارم. یه دونه نفرم شمه من شمش بدم اینو بابا چهار نه اول آخه لازم میگه نقد باز 5 آقا بده من میدارم شماره 6 خیلی
بهترین ها رو بکنید خواهش می‌کنم. آقا من چشم نگرفته. ولی نه یه چیزی من اگه باز کنم نمیتونم. نه باید اول دوزی رو من هیچ چیز دوزی نکردم. نامردا دوز کی با دوز بزنه دوز نیست نه تکون میدم فقط تکون میدم آقا شکسته بذار یه دونه از این شکلات نه این میشکنه این من میدونم باشه آقا گزه رو برداشت این فشبک آج عباس بازیه مال چیزه خوبی شما؟ حالتون چطوره؟ پس تو اینجا کلن دزد بازار همه درن از هم دیگه کادو میدوزن. کادوی ما رو دزدیدن و من رفتم ازشون دزدیدم. شماره 13 اومد کادوی ما رو دزدید و من رفتم ازشون دزدیدم دوباره کادوی ما رو. گفتم کادوی ما رو پس بدید، اینجوری درست نیست، اینجوری نمیشه. گرفتم حقمون رو پس گرفتم عزیزم، خیالت راحت. همه جنگی دعوای شرارتی آخه خوبیه آقا کلیده ویلا تو شما دلتون بسوزه اوه خودش پستونکه انقدر جدیده من نمیدونم چه ای آی اینا چیز از جدیده ربات میشونه ولی مبارک باشه Blakeless fan. این فنه. از این فن هاست که جواب هست
والنتاین ما و کریسمس بازی های امسال. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. لایک و کامنت و سیو و شیر یادتون